قفس سمت راستیه. آقای ایرانی نه. کلی میگم جاش هم ما تکمیل شد. خیلی اصلا نمیخوام زودتر هواش گرفته شد. حالا دایی میخوام یک دست کنم یا شما یکی زهر گاله با دست کنم. دست کار میاریم که آقای فقط اگر هوا داشته باشه موقعی که بره توی کوه کمر کیلومتر که یه کار کردم گرفتار خیلی مالا باید یه مکعب این کاسه که می‌خواستیم ما به این شکل درش آوردیم هم قد ما اومدش هم داره میشه. یا همینجا بشین. نه اون طرف داره من بیرون کنم. بیاد تو عوض کنم. یا تصاصل میگیرم میشه.
اینو می‌بینی این ضخامت تقریبا میشه ضخامت ایدئال. گل رو برمی‌داریم و اولین مرحلهش این هست که باید هواگیری کنیم که هوای اضافه داخل گل نباشه. اگه هوا داشته باشه ممکنه که داخل کوره که میره آسیب بزنه و هم خودش خراب بشه هم بقیه ظرفا. روش هواگیری هم روی سطح کار شروع میکنیم به ضربه زدن. این باید حتما مکعب در بیاد. حتما باید این حالت ضربه زدنه. توی این قسمت که رسید با انگشت شست میذاریم داخل. یعنی با اولش یه حفره ایجاد میکنیم. احسن. یه حفره ایجاد میکنیم و بعد شروع میکنیم به اینکه اون شکلی که میخوایم. حالا یا ما میخوایم بشقاب درست کنیم یا میخوایم کاسه درست کنیم یا میخوایم لیوان درست کنیم. اون ظرفی که میخوایم درست کنیم ما شروع میکنیم به شکل دادن. گلش چیه؟ گلی که استفاده میشه بیشتر گل سمنان هست. گل حنایی بهش میگیم گل سفال. گل حنایی. گل حنایی استاد دانایی. عالیه استاد دانایی. عالی. چایی توی فلاسک. بچه‌ها عشق چیز داریم ظرف رو داریم. خب اون شکلی که بخوایم ما ازش شروع میکنیم به دست آوردن. حالا میخوایم این شکل مثلا در. آره. این الان توی مرحله میره تو کوره. خب این توی این مرحله که هست بهش اجازه میدیم تا خشک بشه. آب اضافه رو از دست بده. حالا کنار بخاری چند تا از ظرف هست که آبش از دست. توی اون مرحله که رسید این دفعه میریم برای پخت اول میره داخل کوره. پخت اول رو میگیره. اگه ظرف مصرفی باشه میاریم لعاب میزنیم و دوباره پخت دومو و بعدش هم تبدیل میشه به یه نمونهش ببینیم. یکی از این نمونه کارهایی که شکل شمایل قدیمی سنتی که خودش پیدا می‌کنه زیبا. یعنی بین اگه بخوایم لعاب بدیم بین دو تا کوره دو بار بدیم. یک دفعه میره پخته میشه، دفعه دوم از کوره که اومد بیرون لعاب میخوره و بعدش دوباره میره کوره که لعاب مصرفی باشه. یعنی بتونیم داخلش آب جوش، غذا و از این موارد بتونیم بریزیم. این ظرف مثلا آره اینا مثلا ظرف به خاطر گرد و خاکی که بوده این چند روز خورده. لعابدارا یعنی دوبار رفته تو کوره. لعابدارا یعنی اونایی که مصرفی هستن دو دفعه میرن داخل کوره. اینجوری و ممکنه یه مورد هم داریم که آقای رستگاری خیلی دوست دارن. اومدیم المان های یز رو به صورت پیکسلی و روی یخچالی آماده کردیم. مثلا همینطور نگه شاید زیبا. الان مورد دیگه شما بهتون نشون بدم که این مسجد جامع یز هست. این کار قشنگه. بسیار و اینجا هم گفتت کجاست؟ اینا باغ دولت آباد. باریکالله. همین بادگیر بزرگه. بله بادگیر باغ دولت آباد هست. بله بسیار. اینا هم درست کرده برای مهمونایی که دوست دارن یه یادگاری از یکی از المان. نه درود بر شما بسیار هنرمندانه است. زنده باشه قربون شما. آقای عسکری فکر کنم داره سفارشی کار می‌کنه. خیلی حرفه‌ای کار کرده. نه قشنگ. خیلی صاف و مرتب. به. شوشی درست کردی همون ببینم. رنگی کم. بسیار. باریکالله رنگی کمونه. شوشی درست کردی آقای موسیقی. نمیدونم شما چی درست کردی؟ جا سیگاریه. حتی سیگار نکشید. سیگار نکشید. شما چی درست کردی؟ اینم یه ماگه. اینا همه شاگردای امروزی هستن ها. یه روزه شاگردای یه روزه هنرجوهای واقعا جای تحسین داره.
قشنگ شد خیلی خوشگل و ظریف. دوداش کار استاد کار چی هست چی؟ براش که شما کار بله آقا استاد چطور قطعش کنیم؟ مادر شما بشه الان استاد میخوام سیم بشم برداریم. سیم قطع کن. این همینجوری در همین حال است که باشه بهترین حال است. نمیخواد درست کنم. حالا این باشه یه خورده خودشون بگیر. اگر برش بزنه سبز کله بازی خوبه. قشنگترین رنگی که تازه توی اینا بوده. خب من زیاد درست کردم. بله.